این سایت خبرنگاری تصنیمه، از سایت های ایرانه. هیئت سیاسی طالبان به رهبری طیب آقا در ایران. این مال همین امسال 29 اردیبهشت 1394. بله. خبرنگاری تصنیم: هیئت سیاسی طالبان افغانستان به رهبری طیب آقا به ایران سفر کرد. این هیئت متشکل از اعضای دفتر سیاسی طالبان افغانستان در قطر در روز گذشته وارد تهران شد. با گزارش دفتر منطقه‌ای خبر تصنیم، هیئت سیاسی طالبان به رهبری طیب آقا به ایران سفر کرد. این هیئت متشکل از اعضای دفتر سیاسی طالبان افغانستان در قطر در روز گذشته وارد تهران شد. بله. هیئت سیاسی طالبان در سیاسی طالبان افغانستان در، یعنی طالبان دو دستن، طالبان پاکستان و افغانستان، به این خاطر میگه افغانستان. هیئت سیاسی طالبان افغانستان در سفر به تهران با مقامات امنیتی جمهوری اسلامی ایران دیدار و پیرامون مسئله منطقه‌ای به ویژه مسائل جهان اسلام و همچنین مسائل مربوط به مهاجرین به بحث و تبادل نظر پرداختند. کی ارتباط داره با طالبان؟ کی ارتباط داره با طالبان؟ طالبان داعشن، پدر داعش طالبان. ولی کی هست که نفت داعش را میخرد؟ بشار اسد سوریه نفت داعش را میخرد. خب اگر بشار اسد واقعا مخالف داعشه، چرا اینقدر پول را انتقال میده به داعش با خریداری نفت او؟ و بشار که سیاستش تابع سیاست ایرانه، او که نمیتواند ایران مخالفت بکند و او بتواند از داعش نفت بخرد. کی هست که داعش را تمویل میکند؟ خب این ایران است که در حقیقت با همون پول ایران بشار اسد نفت از داعش میخرد. این تانکرهای نفت را چرا ایران بمبارد نمی کند؟ بله، این تانکرهای نفت که چاهای نفتی که داخل سوریه هست، از اینا نفت استخراج می شود و فروش می رسد سوریه. جمهوری اسلامی که نیروی هوایی دارن در سوریه، چرا اینا را بمبارد نمی کنند؟ بله، شما جماعت به دروغ میگید که ما مخالف داعش هستیم، مخالف طالبان هستیم. شما جماعت دجالی هم با طالبان ارتباط دارید، هم با داعش ارتباط دارید و در این وسط شیعیان بیچاره را شما بله گول میزنید که شما مخالف طالبان هستید، مخالف داعش هستید.